یکی دو تا سالن همیشه شنیده بودن، سالن خوبی که روی آلبرت هال بود، یکی هم باریکن هال که بعدا دیگه چند ماه پیشن دارن خبر دادن که قراره اینجا باشه. مثلا تورنتو یا مثلا لس آنجلس، همین که گفتیم کامیونیتی رو خیلی زیاده و وقتی تعداد بالاست طبعا سلیقه های مختلف هم از هر کدوم تعداد بالا میشه و تورنتو هم همینطور. من خیلی تجربه خوب اونجا داشتم، حالا امیدوارم امشبم طبعا حد میزنم که همینطوری باشه، چون سالن بزرگ وقتی جمعیت میاد حتما توش آدم های از نسل خودمون، نسل جوان که به حال اینجا درس میخونن، کار میکنن، تازه اومدن به قول امروز بوی ایران میدن، از اونا هم زیاد. تورنتو هم اینطوریه.
خدایا محبت دلها به دلها برآمد به سان دل ما که لیلی و مجنون فسان شود حکایت ما جاودان شود ای ساقیان ای کاروان لیلای من کجا میبری با بردن لیلای من جان و دل من را میبری ای ساقیان کجا میبری لیلای من چرا میبری کار اصلی که علاقه دارم تو موزیک بکنم کار سی دی کار ضبط کردن یعنی اون لحظه که تو استودیوام خیلی برام لذت بیشتری داره اضافه تا رو استیج چون اون زمانه که تازه داری خلاقیت انجام اینجا داری فقط درس پس میدی چیزایی که بلدی داری انجام میدی و خب لحاظ احساسی و تشویق و دوست داشتنهای مردم اینا همه چیزایی که آدم نمیتونه این کار کنه لذت هم میبری ولی لحظه که خودت داری از خودت لذت میبری تو استودیو روزی که خرید مادر کیف مدرسه چمدانی کلاس اول با کلید روزی که سخت حل می شد اسب هندسه دبیر همدانی صد کاروان شکی جان بچگی روزی که حسرت واجب است بر ما پای مشکی روزی که ماند دریا روزی که رفت مرد تا با چونی با رو میداد چه تا با چونی روزی که خرکش تصویری شکست میانه تنبی روزی که سنگ خانه ها سوپ اسرافیل بود روز درک تضاد تبعیض تفاخر ترجیح روز لکه آب شور چشمت بر غلط دیگ روزی که حسرت یک بار بیست در ذهن لاغر بازو روز حسرت یک یار بیست بودن در تیم مدرسه روز اشاعه سخنان ناموخته روز تعریف پرهیجان فیلم هیجو روزی که دو کانال بود یک به جنگ میرفت از دو با تو با تو آه.
کمران در پارک به یاران خستی، روزی که فوزیه در کربلا شد شهید، روزی که شاه رفت جمهوری یک بانده شد، روزی که تنها راه آزادی از انقلاب بود، روزی که ناب بود مهتاب بود سراب بود سراب ناب بود، آن نوشابه که 8 ساله کنار حضرت معصومه خوردمش، مادر خریده بود سبز بود سبناب، دختر به نام نه در حال روی شهر در جستجوی عدن عبد پارادایس بود، در پشت خوی ریخته بر چشم برادرش یا موهای منفتر از گردن پدر بزرگ، در لای چرخ کالسکه، در لای آج چرخ کالسکه، در لای عین آج چرخ کالسکه، در لای چرخش عین آج چرخ کالسکه. بسی رنج بردی در این سال سی، بسی رنج بردی در این سال سی، که رنج برده باشی فقط مرسی. این قطعه آخر باشه، بعد کبرن پارت دوم با برنامه هایی بکنم پارت دوم در اجرای دیگه آب یخ می‌خوردم صدام باز می‌شد، اینجا چای خوردم صدام گرفت در پارت اول. حقیقتش من الان که خدمت شما ایستادم یه سری چیزا بعد از این بداهه خواهد اومد، یعنی یه چیزایی قراره پیش بیاد که من خودم هم نمی‌دونم همین الان، ولی قصدم این بود، یعنی قبلا بهش فکر کرده بودم که یکی دو تا از قطعات آلبوم جدید رو حداقل یه دونه شو اجرا کنم.
تا قطعه دیگه اجرا میکنم خدمتون، بعد کنسرت تموم میشه. بعد شما دست میزنید، باز من میام. کلی گویی آفت شعر است، عفت مفت آفت ذهن، ذهن الکن ستاره بشمارد، ذهن یاقی ستاره میچیند، فاق کوتاه آفت لگن است، آفت جنگ نو گلن گدن است، آفت مزرعه ستون ملخ است، آفت عشق وست یابوسه. لحظه زشت آفت گویش، سنگ و سیمان هم آفت رویش. مرده یک شبه چون عمره بیست، سلس اول که هیچش ازش نیست. مرده قرن را چون این بنگر، همچو تجدید ناب شهری بر. خنده سرداد رند و بازی گوش، بگذاریم رفوزگی هم روش. ذهن شاگرد خنج فاجعه است، خنج شاگرد در مراجعه است، عشق همیشه در مراجعه است. عشق همیشه در مراجعه است. عشق همیشه در مراجعه. بعد صدها هزار سال از خاک، چه مهم است پاک یا ناپاک؟ چه مهم است سبک اسپیس راک؟ چه مهم است پول یا بیپول؟ چه مهم است ماله یا شاغول؟ آفت ذهن همنشین بد است، خواه بنشست روی مبل سیاه، خواه در قاب تلویزیون پیدا، خواه استاده با آسمان چون ماه. حرف صدای باز تا اول است. عشق اول فقط خاطره است، عشق بقی هماره فاجعه است، عشق همیشه در مراجعه. آفت حافظه باکتری دقیق، مثل آب دهان مرده رقیق. حافظه قدیس خاطر خود کلانتر جانت، بر سرت بشکند هوا شبد، مثل زندان جان والجان. حافظ نفس را به درانت، صد گیگابایت را به پرد. نان روز از برای سکس شب است، نان شب هم برای عاشق نست. عشق هم میشه در مراجع است، عشق هم میشه در مراجع است.
عشقم میشه در برات. وقتی صد کتاب شعرم روش، حرف اسکندر و تزارم توش، همه آیند و باز روند، زنده بودن که خود منازعه است، عشقم میشه در مراجعه است. چرند بلند طولانی گفته شد بر دل خراسانی، بامداد ششم اردیبهشت دست بر خط من درآ. بیشترین چیزی که یه جوری صادقانه میتونم بگم متاثرم میکنه، اذیتم میکنه، همین جملاتیه که میگه آکاش ما اونجا بودیم، کاش ما اونجا بودیم. چون در واقع این کاش اونا نباید به این کاش من باید بگم که من اونجا بودم پیش اونا بودم، چون جای اصلی اونجاست اصلا. مثل اینکه شما خب در یه جایی هزار نفر ایرونی میبینیم، اینقدر از بابت اینکه این همه آدم زبانتو میفهمن، کارتو شنیدن، دوست دارن و اومدن، این خب چقدر به آدم انرژی میده. حالا شما تصور کن این مقیاسش بیشتر باشه توی جایی که اصلا سرزمینی ایرانی هاست و جایی که همه سالها ما با هم زندگی کردیم. آدم وقتی فکر میکنه این طنز روزگاره که همه عمر ما وقتی ایران بودیم، مثلا این خواننده های بیرون از ایران توی آمریکا روی استیج میگفتن مثلا با امید اون روز که توی ایران شدیم، ما اینا میخندیدیم و نقل میکردیم این که حالا اونجا هستی دیگه، ایران میخوای بیا اینجا، چه خبره مثلا. ولی الان چقدر عجیبه وقتی میبینی که اصلا توی موقعیت قرار میدی نه دقیقا میخوای اصلا نمیشه که. روزی شدم به نوره نوره شهره، روزی شدم به سله سوله ریخت و بداره، روزی شدم به توهی قشر و دلش گرفت باره، روزی شدم به سلاور ات وای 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 کجا وای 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 کن آی وای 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 کن. همش دلم میگیره، همش دلم اسیره، خنجر زدم خود نشد، قلبم زدم جور نشد، همش دلم میگیره، همش دلم اسیره، خنجر زدم خود نشد، بعد زدم جور نشد. ما را به جام هندی، ما را به رسم رندی، ما را به رنج دوری، ما را به عشق و شوری، ما را به راز فاشی، ما را به آش و لاشی، ما را به حامله باش، ما را به شهید زنده، ما را به حامله باشه، ما را به شهید زنده.